به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و به یوتیوب چنل من خیلی خوش اومدی. این یک ویدیو هست که میدونم نگاه خیلی از شماها رو به زندگی و به رابطتون عوض میکنه. این ویدئویی هستش که آگاهی هایی به شما میده که شما خیلی بهتر میتونید برای رابطتون تصمیم بگیرید. کسی که وارد رابطه با شما میشه، طبق صحبت هایی که با شما میکنه، خیلی بهتر میتونید اونو بشناسید. و در انتهای این ویدیو قول میدم از تجربه زندگی شخصی خودم گوشه ای رو با شما به اشتراک بذارم و همینطور از تجربه شخصی یکی دیگه از دوستان عزیز. پس تا انتهای ویدیو با من باشید. خب ببینید عزیزای دلم، زمانی که انسان وارد رابطه میشه قطعاً میخواد کسی رو توی رابطه با خودش داشته باشه که با اون شخص به آرامش برسه. این ویدئو جنسیت توش مطرح نیست. زمانی که یک مهربانو با شخصی وارد رابطه میشه، توی اون رابطه سعی میکنه هر جوری که شده رفتارش رو به شکلی متناسب با رفتارهای طرف مقابلش تغییر بده. و متاسفانه توی جامعه ما این اتفاق زیاد داره میفته. اما چرا؟ چون که مهربانوهای عزیز ترس از دست دادن دارن، چون که به خاطر شرایط الان جامعه، به خاطر اتفاقاتی که توی روابط مختلف افتاده و به خاطر خیانتی که شاید توی رابطه قبلی دیدن، برخورد بدی که توی رابطه قبلی دیدن، یک سری ترس ها درونشون هست که این ترس ها بازدارنده های اونا هست، یا برای اینکه وارد رابطه شن، یا اگر وارد رابطه میشن با نگرانی و استرس اون رابطه رو نخوان شروع کنن. اما همه اینا رو گفتم به این دلیل که برسیم به موضوع اصلی ما. اون به خاطر خانواده‌اش منو ترک کرد. خیلی جاها داریم میشنویم خانوم هایی که میگن طرف مقابلم به خاطر خانواده‌اش منو ترک کرد. اون خیلی منو دوست میداشت، اما خانواده‌اش جوری باهاش رفتار کردن که چشمش روی من بست و از من گذشت. چه اتفاقی پشت پرده داره میفته اگر طرف مقابل یک مرد هست و این رابطه رو ترک میکنه؟ ببینید، ما توی زمان گذشته نیستیم، توی 20 سال پیش 30 سال پیش نیستیم که بخوایم بگیم یک مرد به خاطر خانواده‌اش، به خاطر مادرش، به خاطر پدرش نتونست این رابطه رو انتخاب کنه و خانواده‌اش بهش اجازه ندادن. یا اگه یادتون باشه، به هر حال پدر بزرگ، مادر بزرگ های ما از اول زندگیشون زمانی که ازدواج میکردن با خانواده همسری زندگی میکردن. عروس با مادر شوهرش زندگی میکرد. اصلا اون موقع که ازدواج ها سنتی بود. بعد که به مرور زمان شرایط به نحوی پیش رفت که آقا و خانم حالا به خاطر شرایط ها و موقعیت های خاص یه دفعه یا بیرون همدیگر رو میدیدن یا به شکل های مختلف با هم آشنا میشدن، وارد رابطه میشدن و یک دوستی قبل از ازدواج بینشون پیش میومد. مربوط به تقریباً 20 سال پیش، به خاطر تعصباتی که خانواده ها داشتن، اگر اصلا میفهمیدن که دختری با یک پسر دوست شده، میگفتن اصلا این دختر به درد زندگی با تو نمیخوره، چون اگر این دختر خوبی بود با تو دوست نمیشد. نگاه پدر و مادرهای 30 سال پیش، 20 سال پیش معمولاً به این شکل بود. نمیتونم بگم همه، اما معمولاً به این شکل بود، به خاطر شرایط و موقعیت جامعه جلوشونو میگرفتن. اما الان ما توی عصری داریم زندگی میکنیم که اصلا زمانی که شخصی میخواد ازدواج کنه یا ازدواج میکنه، میگن رابطه تو یه ازدواج سنتی بوده، ازدواج تو، یا اینکه نه همدیگر رو از قبل شناختید. و خیلی از افراد میگن از قبل همدیگر رو بشناسن و بعد وارد رابطه شن. پس عزیزای دلم، حالا برمیگردیم به همون بحث. این پیش زمینه ها رو گفتم که یه خورده هموار بشه ذهن شما برای اینکه با یک دید
عمیق‌تر به این اتفاق نگاه کنید. زمانی که شخصی وارد رابطه با شما میشه، اگر از همون اول یه جوری رفتار میکنه و وانمود میکنه با همه رابطه خوب و قشنگی که شما داری براش میسازی، با همه این که داری باهاش خوب برخورد میکنی، اما به شکلی با شما داره رفتار میکنه که انگار مردده بخواد رابطهش رو ادامه بده، و یا اینکه گاهی وقتها به شکل‌های مختلف توی حرفاش میاد بهتون میگه که مثلا نمیدونم خانوادم آیا با این ازدواج موافقت کنن یا نه، اصلا نمیدونم خانواده من تو رو بپذیرن یا نه، یا مادر من شخص دیگه ای رو برای من مد نظر داره. اگر کسی در جا همون اول رابطه به شما گفت مادر من شخص دیگه ای رو برای من در نظر داره، خب خودش داره این حرف رو به شما میزنه، همونجا استاپ کنید، پس بکشید خودتون. ما قراره جوری زندگی کنیم در حالی که داریم نور و عشق رو اشاره میدیم، اما در عین حال باید رفتارمون با خودمون با عشق باشه، حد و مرزهامون مشخص بشه، و وقتی که شخص همون اول رابطه میاد یه چنین حرفی رو به شما میزنه، یه دفعه نیا بشین زجه بزن اشک بریز وای من باهاش رابطه داشتم، وای من سکس داشتم، کاش که از اول این کارو نمی کردم، بذار دیگه باهاش ادامه بدم، من درگیرش شدم، من وابسته‌اش شدم، من نمیتونم بدون اون زندگی کنم. و وقتی که این حرفها رو میزنی فقط دردهای خودت رو بیشتر میکنی و یک سد ایجاد میکنی برای آینده قشنگتر واسه خودت. ببینید عزیزای دلم، یه چیزی رو که الان به شما میگم، آگاهی رو که الان به شما دارم میدم، حقیقت جامعه ما هست. توی شرایط و موقعیت زندگی کنونی هیچ مرد یا پسری نمیتونه بگه که خانواده من اجازه نمیدن، مگر اینکه خودش هم مردد باشه، مگر اینکه خودش هم توی اون رابطه یا در حال اشباع شدن باشه، یا وابستگی شما رو ببینه، یا یه سری نگرانی ها داشته باشه که نتونه این رابطه رو قشنگ ادامه بده، و یا اینکه اصلا رابطه رو با تو شروع کرده یه مدت با تو باشه بعد بره با یکی دیگه. شکل‌های مختلف داره، من نمیتونم همه رو بدبینانه نگاه کنم، و یا اینکه یک نسخه برای روابط مختلف بچینم. همیشه هم گفتم، باز هم میگم، ما نمیتونیم یک نسخه برای روابط بچینیم، هر رابطه‌ای متفاوته. اما یه حقیقت وجود داره و اونم اینه که مرد زمانی که کسی رو بخواد هیچ چیزی جلوش رو نمیتونه. یک بار دیگه تکرار میکنم، مرد زمانی که شخصی رو بخواد هیچ چیزی جلوش رو نمیتونه بگیره، مگر اینکه یک سری بهانه ها و دلایل خودش رو داشته باشه. حالا اگر یک سری مشکل و مورد از طرف شما هست و میدونید که این رفع مشکل باعث بهبود رابطتون میشه، نه تنها با ایشون، حتی اگر این شخص توی رابطه با شما هم نباشه و شخص دیگه وارد رابطه با شما بشه، اون شخص هم همین ایرادهای رفتاری شما باب طبعش نباشه، اینجاست که شما باید خودتون تغییر کنید. اما اگر نه، رابطه رو جوری ساختید، به شکلی ساختید که طرف مقابلتون داره عشق دریافت میکنه، طرف مقابلتون داره احترام رو، ارزش دادن رو، همه اینا رو دریافت میکنه، دارید بهش بها میدید، دوستش دارید، براش دارید وقت میذارید، و بعد یه دفعه یه جا برمیگرده به شما میگه نه من خانوادم نمیذارن، اونجا دیگه این بهانه است. و همین جاست که باید خودتو سریع کنار بکشی. درد داره، میدونم، اشک باید بریزی، میدونم، همه اینا رو من گذروندم و گفتم آخر ویدیو حتما در رابطه با خودم میگم. برای اینکه شرایط و موقعیت این ویدیو الان تغییر نکنه، اول حقیقت ها رو بهتون میگم و در انتها با مثالی که از خودم و رابطه یک آقا، یعنی یک مثال از رابطه مهربانو که خودم هستم و یک مثال از رابطه یک آقا براتون میزنم که همه چیز براتون روشن شه و با نگاه بازتری به همه چیز نگاه کنید. پس الان چه مرد
چه پسر هیچ فرقی نداره. زمانی که این حرف رو به شما بزنه فقط یک بهانه است. ببینید وقتی که شخص از نظر احساسی با یکی توی رابطه میره، خب قطعا وابستگی به وجود میاد. به هر حال این ارتعاش های بین دو نفر باعث میشه که یک گره های بین هر دو نفر ایجاد بشه و تارهای اتریشون به هم وصل بشه. و اگر سکس پیش بیاد که دیگه فبها، رابطه خیلی عمیق‌تر میشه، تارهای اتری خیلی قوی‌تر به هم وصل میشه و تارهای جنسی چاکرای قلبتون درگیر میشه، چاکرای ریشه درگیر میشه. و وقتی که این درگیری پیش میاد، من حق میدم بهت که بترسی از اینکه این رابطه رو ترک کنی. من حق میدم بهت که بترسی از اینکه بخوای دوباره انتخاب کنی شخص دیگه ای رو. تو حق داری. تو انسانی هستی که وجودت پر از عشقه. توی اون رابطت از خودت، از عشقت، از همه وجودت گذاشتی برای طرف مقابلت. بعد الان داری چنین دریافتی رو ازش میگیری. میتونی بمونی بگی من نمیخوام همینجوری فقط با هم دوست باشیم و بذاری عمرت بگذره، رابطت بگذره، مطمئن باشه امروز پدر و مادرش رو بهونه میکنه، 2 روز دیگه یک سری شرایط و موقعیت‌های دیگر رو بهونه میکنه. اینو یادت باشه. و میتونی فاصله بگیری. زمانی که تو رو از دست داد، خودت رو از اون شخص گرفتی، این آدم ممکنه بیدار بشه. اگر واقعا آدمی باشه که دنبال یک رابطه خوب، دنبال یک زندگی قشنگ بوده، خب این آدم نمیتونه از شما دل بکنه. انتخابش یک رابطه سالم، یک زن سالم، یک زنی که دنبال زندگی کردن به معنای واقعی هست، همون انتخابش. و الا هستن خیلی از دخترها طرف رو فقط به خاطر من به عنوان یک زن واقعا خب سختم، اما اینو میگم، طرف رو فقط به خاطر یک عشق و حال زودگذر انتخاب میکنن. حالا یا هوا و هوس‌های زودگذر باشه یا لذت‌های آنی باشه، انتخاب میکنن یه مدت باهاش هستم بعدم میذارمش کنار، نمیخوام خودم رو درگیر کنم. بله ما داریم چنین اشخاصی رو هم، چنین زنهایی هم هستن. اما یک زن نه، دنبال زندگی کردنه. دلش میخواد یک کانون گرم خانواده داشته باشه. دلش میخواد مردی باشه که در خونش رو باز میکنه، بره جلوش و بهش بگه خوش اومدی عزیزم. دلش میخواد غذا بپزه، با عشق و طرف مقابلش رفتار کنه. این زن دنبال یک زندگیه. و اگر تو چنین زنی هستی، به خودت بها بده، قدر خودت رو بدون. اگر درگیر رابطه ای شدی که توی رابطه تکلیفت مشخص نبود، خودت رو پس بگیر، انرژیت رو پس بگیر. اون آدم اگر لایق تو باشه میادش، اما اگر لایق تو نباشه از زندگیت حذف میشه. کائنات و جهان هستی حذفش میکنه. به خصوص تو عزیز دلی که الان داری این ویدیو رو میبینی، بی دلیل نیست دیدن این ویدیو برات. قطعا خیلی کدها قرار بوده کائنات و جهان هستی به تو بده و داری کدها رو دریافت میکنی. پس این از این بهونه که به خاطر خانوادهش ترکم کرد. حالا برمیگردیم به مثال هایی که قرار بود بزنم. اول در رابطه با آقا صحبت میکنم. چند وقت پیش، حدوداً تقریباً 1-2 ماه پیش بود، من با یکی از دوستان عزیز، دوستان جان داشتم صحبت میکردم، یکی از آقایون و یکی از همکاران خوب من. وقتی که صحبت میکردم سر بحث حالا رابطه، چه رابطه خودم و چه رابطه خودشون که داشتن صحبت میکردن، یه حرف به من زدن، خیلی ذهن من درگیر شد و اتفاقاً میخوام نظرتون رو شما هم برای اون شخص بنویسید، چون احتمالاً میخونن پیام ها رو و من بهشون میگم که در رابطه با رابطهشون صحبت کردم. دلم میخواد شما هم نظر بدید. حتی اگر آقای الان داره این ویدیو رو میبینه، اون آقا هم برای همین آقا نظر بده. وقتی که صحبت کردیم گفتن که 9 سال یک رابطه رو از دست دادن و بعد از اون آسیبی که دیدن دیگه نتونستن وارد رابطه‌ای بشن، نتونستن کسی رو دوست داشته باشن.
حتی تلاش کردن که این اتفاق بیفته. گفتم چرا؟ گفت رویا مطمئنی اون شخص تو رو دوست نداره یا مثلا تو رو نمیخواد یا هر چیزی دیگه؟ در رابطه با خودم سوال کردم. گفتم چی میخوای بگی؟ گفت ببین من میخوام اینو بهت بگم، من رابطم خراب شد اما طرف مقابلم مقصر نبود. اون خیلی منو دوست می‌داشت. گفتم چجور خراب شد؟ گفت ما حدود 9 سال با هم بودیم. خیلی همدیگر رو دوست می‌داشتیم و با یک نگاه من عاشقش شدم. اما بعد از گذر زمان شرایط و موقعیت یه جوری شد که دیگه تصمیم گرفتیم بخوایم با هم ازدواج کنیم. خواهر ایشون تماس گرفت منزل ما. تلفن منزل رو خواهر من جواب داد، یعنی خواهر اون آقا. و وقتی که صحبت کرده بود گفته بود که اینا مدت خیلی زیادیه با هم هستن و الان تصمیم گرفتن که با هم ازدواج کنن. خواهر این آقا میگه که ما اصلا هیچ گونه رضایتی نداریم. با هم دوست بودن اوکی. ولی برای همون دوستی بوده و ما اجازه نمیدیم با هم ازدواج کنن. و خیلی از حرفهای دیگه‌ای که اون لحظه قطعاً قلب هم اون مهربانو و هم خواهرشون رو شکسته بود. به هر حال یک رابطه است. 9 سال رابطه به زبون میگیم. 9 سال یک عمره. و بعد از اینکه خواهر این آقایشون اینجور صحبت میکنن، این رابطه تموم میشه طبق چیزی که فقط من شنیدم. حالا جزئیات رو نمیدونم چون من فقط شنونده صحبت اون آقا بودم. گفتم خب چرا؟ گفت بعد از اینکه خواهرم اینجور صحبت کرد ایشون دیگه کلاً ارتباطش رو با من قطع کرد و از رابطه با من رفت. خب اینو قطعاً قبول دارم که برای یک مهربانو خیلی سخته. این اتفاق قطعاً خیلی سخته. وقتی که خانواده طرف مقابلش اینجور باهاش حرف بزنن قطعاً آسیب میبینه، قطعاً دلش میشکنه. اما یک چیزی رو خوب میدونم، اونم اینه که زمانی که مهربانوی مردی رو بخواد هر جوری شده صبر میکنه، تحمل میکنه تا همه چیز درست شه، میمونه. ولی از یه جایی به بعد زمانی که کسی که انرژی زنانه الهی درونش فعاله، کسی که داره به خودش بها میده، کسی که برای خودش ارزش قائل هست، وقتی که ببینه اینجوری شرایط و حتی همون آقا اگر ازش فاصله بگیره که من دیگه مابقیشو نمیدونم، فاصله بگیره، خب دیگه خودش هم فاصله میگیره. اما اگر ببینه نه آقا داره همه تلاشش رو میکنه که این خانم رو نگه داره، میگه صبر کن همه چیزو من درست میکنم، این خانم میمونه. و اگر نمونه دیگه خودش نمیخواسته و خودش دیگه دلش نمیخواسته که این رابطه ادامه داشته باشه. اینجا قضاوت نمی کنم. من نمیدونم دیگه بعدش چه اتفاقی افتاده بوده. اینو تعریف کردم تا اینجا. برم سر بحث تجربه خودم. سال 94 من وارد یک رابطه شدم. همون رابطه‌ای که حالا عزیزان دل، خیلی از عزیزانی که مطالب مربوط به شعله‌های دوقلو رو دارن میبینن در جریان هستم و قرار بوده در رابطه با رابطم صحبت کنم. بخشی رو اینجا من براتون میگم و بازگو میکنم. زمانی که من با این آقا وارد رابطه شدم، از ازدواج قبلم من یک دختر داشتم، یک دختر 9 ساله و ایشون یک پسر داشتن، پسر 12 ساله. اما پسر ایشون پیش خودشون نبودن، پیش همسر سابقشون بودن. وقتی که من با ایشون وارد رابطه شدم، به خاطر حالا اون حس علاقه، اون حس عشقی که داشتم به این آقا و با هم خوب بودیم، خوشحال بودیم، به هم احترام می‌ذاشتیم و از طرفی شخصیت من یه جوری بود که زنی بودم که به هر چیزی سعی می‌کردم بها بدم و حتی سعی می‌کردم تو هر موقعیت و شرایط حلال خیلی از اتفاقات بد تو زندگی نه تنها طرف مقابلم بلکه اطرافیان باشم. بعد از اینکه وارد رابطه شدیم، یادمه چند ماه بعد خب به خاطر چیزهایی که من میشیدم پسرشون داشت اذیت میشد توی زندگی که حالا داشت
به هر حال دور از پدرش بود، وارد جزئیات نمیخوام بشم. و من باهاش صحبت کردم، گفتم که خب بیارش پیش خودت. ببینید خودتون میدونید من زنم، خیلی از خانم ها الان دارن این ویدیو رو میبینن و حتی آقایون هم ممکن این ویدیو رو ببینن. خیلی این کارو نمیکنن. کسی نمیاد بگه بچه‌تو بیار پیش خودت که فردا اگر خواست با طرف مقابل زندگی کنه، به هر حال اون بچه تربیت شده یه شخص دیگه ای هست و نتونه با اون بچه کنار بیاد یا هزار یک مشکل دیگه پیش بیاد و خیلی چیزهای دیگه. ما میدونیم خیلی ها ممکن این کارو نکنه. اما من به عنوان یک انسان داشتم به اون بچه نگاه میکردم، به آینده اون بچه، به دردهایی که اون بچه داشت میکشید، به اتفاقاتی که برای اون بچه داشت میافتاد. و زمانی که ایشون با من صحبت میکردن از دردهایی که حالا یا چیزهایی که برای اون بچه پیشون میگفتن، من گریه کردم. گفتم بیارش پیش خودت. خب بچه رو آوردن پیش خانواده‌شون هم بود، پیش مادرشون بود. اینو بگذاریم تا این که یه مدت که از رابطه ما گذشته بود، خب اصلا من تو موقعیتی وارد زندگی این آقا شدم که شرایط روحی اصلا خوبی نداشت. خیلی حال روحیش بد بود از همه نظر و آسیبی که دیده بود و نگاهش به زندگی عوض شده بود. وقتی که وارد زندگی این آقا شدم، بعد از 4 سال از جدایشون گذشته بود، مادرشون گفته بودن که خب میخوان منو ببینن و با من آشنا بشن. و یادم زمانی که ایشون منو دیدن، خب من اصلا که قبول نمی کردم. اصلا قبول نمی کردم و یادمه سر ضبط یک کار سینمایی بودم. حالا بهتون میگم اگرم دوست داشتید، کار سینمایی جانان، بازیگرش امین حیایی هم بود. یک تیکه کوچولو من بازی داشتم، یکی از همکارانی که تهران بودن، چون من بازیگرم بودم، ولی خب به خاطر شرایط و محیط کارو کنار گذاشتم، کشیدم کنار از کار. و بهم گفتن یک تیکه کوچیک یک بازیگر میخوایم که رویا میای بازی کنی و پذیرفتم. گفتم بله. کارگردان کار هم کامران قدکچیان بودن. بعد از سر ضبط همون کار ایشون اومدن دنبال من، گفتن مامان گفته حتما بیارش. از من که نه، از ایشون که نه. یک خانمیه که سنش بالاست، احترام بذار و مشتاقه که تو رو ببینه. منم ازت تعریف کردم و اینا، چون واقعا به هر حال طرف مقابل من خیلی با من حالش خوب بود و من واقعا اینو تو چشماش میدیدم. یعنی حس خوشبخت بودن رو تو چشماش میدیدم. تا من رفتم ایشون رو دیدم، یادمه زمانی که مادر ایشون منو دیدن، منو بغل کرد و حتی گریه کرد، بغض کرد و گفت، من بهش میگفتم 4 سال تو نمیخندیدی، 4 سال رویا خانم پسر من نمیخندید. کی اومد تو زندگیت که تو داری میخندی از ته دل؟ و خب به هر حال گفت ممنونم که کنارش هستی، کنار پسرم هستی، از همه اینا بگذریم. بعد از یه مدت که گذشت، رفته رفته اون حس وابستگی یا حالا هر چیزی که از طرف پارتنر من نسبت به من ایجاد شد که ما با هم عقد کردیم چند سال بعد ایجاد شد، اون احساسی که بین من و ایشون پیش اومد که کاملا 2 طرفه بود. یه مدت که گذشت، خب مادرشون دیدن که اصلا خیلی به هر حال منو دوست داره، خیلی منو از همه نظر من بها میده و خیلی چیزهای دیگه. منم همین بودم، یعنی هر چیزی بود 2 طرفه بود. یک دریافتی ایشون داشت که در مقابل خودش هم داشت این رفتار رو میکرد و همه چیز متقابل بود. و حتی مادرشون منزل من اومدن و فهمید که من اگر پسر ایشون رو انتخاب کردم به خاطر خودشه که انتخابش کردم. اما خب حالا بگذاریم، نمیدونم چی شد و چرا و یک دفعه چه اتفاقی افتاد که یک روز مادرشون به من زنگ زد و به من گفتش که از هم جدا شید. من شوکه بودم پای تلفن. چرا؟ و یادمه اصلا از 1-2-3 هفته قبلش 2-3 بار که داشتم من با همسرم صحبت میکردم، به من میگفت رویا اگر یه وقت مثلا خانوادم بگن که ما از هم جدا شیم یا خانواده تو، آیا تو این کار میکنی؟ گفتم چرا این کارو بکنم؟ گفت حتما. گفتم آره. گفت رویا من بدون تو دوام نمیارم.
من بدون تو میمیرم و هیچ وقت این کارو نکن. قول میدی؟ گفتم آره. هیچ وقت یادم نمیره اون قولی رو که با بند وجودم بهشون دادم و زمانی که مادرشون زنگ زدن گفتم خب چرا؟ گفت یا پسرش رو حضانتش رو بگی، دختر خودت رو بده به پدرش، و یا این که باید از هم جدا شید. و حالا بگذریم از یک سری صحبتایی که شد و خیلی قلب من شکست ولی نه، در نهایت وقتی که اینجور به من گفتن، من تنها حرفی که بهشون زدم در انتها، یعنی گفت من دیگه حرفمو زدم بهت و خودت بهش بگو، من کار ندارم. گفتم خب شما خودتون باهاش صحبت کنید. حتی اینو هم گفتم شما خودتون باهاش صحبت کنید و بگید که دیگه خودش نیاد سمت من. و گفت نه، این کارو خودت بکن. بعد که من فقط در انتهای صحبتم یادمه بهشون گفتم که شما مادر منی و جای مادر منی، مثل مادر منی. دیگه قطع کردن. هیچی هم نگفتم. من برام خیلی محترمید، مثل مادر منید و اینا. و همینجور که اشک میریخت اصلا نفسم بالا نمی اومد. روی یک رابطه رو شروع کردی با طرف مقابلت، حالت خوبه، هر دو خوشحالین، هر دو احساس خوشبختی دارید، اما اون شخص یک دفعه شرایطش یه جوری میشه که خودش نه، مثلا خانوادهش این رفتار رو با شما میکنه. این حالا اون اتفاقی که برای اون آقا افتاد، ولی میگم من باز از شرایط اون آقا خبر ندارم. اون دیگه حالا شما میتونید نظراتتون رو بنویسید. یادمه و یک چیزی رو که به من گفتن که قسم جون دخترمو دادن، اسم دختر من النا هست، قسم دادن که جان النا بهش نگو که من بهت زنگ زدم. منم برام یک سری چیزها خیلی مهمه، قسم دادن و قسم خوردن و دروغ نگفتن و یک سری مسائل اینجوری همیشه برام تو زندگی مهم بوده. هیچی نگفتم. قطع که کردم خیلی حالم بد بود. یادم تلفنی با آبجیم صحبت کردم و به خواهرم گفتم که مریم چون حالم خوب نبود، چنین اتفاقی افتاده. گفت رویا میخوای واقعا این کارو بکنی؟ گفتم به نظرت من به خاطر خانوادهش بیام قیدشو بزنم؟ خودش مهمه. گفت پس چرا الان داری گریه میکنی؟ و یادم افتاد به قولی که بهش داده بودم، خیلی برام مهم بود. هیچی هم به همسرم نگفتم. یعنی من اومدم شبش، من دیدمشون، تا گذشت 1 هفته، اما حال بدی داشتم، خیلی حالم بد بود و اینکه حتی احساس میکردم که یک کمی همسرم به هم ریخته هست. من میفهمیدم، تو چشمش که نگاه میکردم هر چیزی رو میفهمیدم و اون موقع هم تو اون تایم باز قدرت‌های شهودی من خیلی بالا بود. حتی چشم سوم من تا حدودی فعال بود، خیلی چیزا رو حس میکردم، میدیدم. و وقتی که یادم 1 هفته گذشته بود، یه شب ایشون که اومدن سر یه بحثی شد، ناراحت بودم. هیچ وقت ما به هم بی احترامی نکردیم توی همون 6 سالی که با هم زندگی کردیم، هیچ وقت. و یه دفعه بهش گفتم که یه چیزی رو من بهشون گفتم. گفتش که چرا روی الان عصبی هستی؟ گفتم خب عصبی هستم. گفت من که میدونم. یعنی یه جوری اصلا صحبت کرد که خودش بخواد سر بحث کنه. من که میدونم تو چته. گفتم چمه؟ بعد گفت میدونم دیگه. گفتم خب چرا؟ چی میدونی؟ بعد یه دفعه حالا ناراحتم بودم، دقیقاً جلوی در آشپزخونه وایساده بودم. گفت من میدونم مامانم بهت زنگ زده. ببینید مثل این که انگار یک چیزی بخواد منفجر شه درونت. خیلی داشتی درد میکشیدی و نمیتونستی دردت رو به کسی که محرم زندگیت میدونستی، به کسی که تنها باور زندگیت بود، این درد رو بازگو کنی و بگی. و زمانی که ایشون به من اینجوری گفتم خب گفتن چی گفتن؟ گفتش که چی، فقط گفته زنگ زدم به رویا و گفتم از هم جدا شیم. گفتم همین؟ گفت همین. خب من دیگه دیدم مادرشون گفتن. گفتم فقط همین؟ گفت فقط همینو گفته. چی بهت گفته؟ میخوام بدونم رویا. گفتم نه دیگه گفته، فقط گفت نه. و یادم قسم داد و من فقط بهش گفتم یه حرفم بهم زد، خب یه خورده دلم شکست و من بهش گفتم که اینجوری گفته جدا شید، نمیدونم یا حضانت رو بگیر یا فلان کن. من اینو به ایشون گفتم. بعد یادمه دستشو گذاشت روی سرش،
انقدر فشار از طرف خانواده روی ایشون بود که نمیدونم اصلا چرا. من مادرشون رو دوستشون میداشتم، همین الانم با وجودی که جدا شدیم براشون طلب خیر و برکت میکنم، دوستشون دارم. و بعد بهم برگشت گفت همین روزاست که من از شدت فشار و درد سکته کنم تو خواب رویا. خب خیلی سختم بود این حرفی که زد و گریه کردم. گفت میخوای چه کار کنی؟ میخوای به خاطر خانواده‌ام منو ترک کنی؟ گفتم به نظرت این کار رو میتونم بکنم؟ گفت نه واقعا میخوای این کار رو بکنی؟ گفتم تو اگر بودی خانواده من این حرف رو میزدن چه کار میکردی؟ گفت اگر تو رو میخواستم نمیکردم. من به خاطر دیگران از تو هیچ وقت حاضر نمیشدم بگذرم. گفتم پس منم این کار رو نمیکنم. و واقعا همین کار رو نکردم. ایشونم گفت کاری نداشته باش به هیچی رویا. بگذریم از این که بعد از یه مدت باز خیلی فشار بهش اومد، خیلی اذیت شد، خیلی درد کشید و من میدونستم یک پروسه جدایی 2 ماهه برای ما پیش اومد که اصلا دیگه اون حالا وارد مسئلهش نمیشم که یک سری چیزهای خاص دیگه هم پشتش بود، اصلا وارد مباحث نمیشم. اما بعد از 2 ماهیشون باز وقتی که برگشتن خب اشک میریخت و خیلی حالش بد بود و میگفت رویا رفتم و فهمیدم که هیچ کس تو نمیشه برام. رفتم و فهمیدم که هیچ کس منو به خاطر خودم نمیخواست، حتی خانوادم جز تو. این همونی که میگم بذارید برن اگر میخوان برن. اونی که شما رو میخواد برمیگرده. تا اینکه به هر حال بازم دیگه بعد از 3 سال دیگه به خاطر یک سری شرایط‌های دیگه که پیش اومد که اونا رو تو ویدیوهای بعدی در رابطه همون ویدیوهای درباره من حتما بهتون میگم که چه اتفاقاتی افتاد و تجربیاتم باهاتون به اشتراک میذارم که میدونم زندگیتون رو متحول میکنه، تغییر میده، تک تک تجربیات من. و اگر من الان دارم توی یوتیوب فعالیت میکنم مسیری بود که خدا بهم داد. مسیری بود که بارها و بارها و بارها روش نشونه گرفتم به شکل‌های مختلف. خدا آدم‌هایی رو گذاشت توی مسیر من، رویا تو باید این کارو بکنی، تو باید آگاهی بدی، تو باید فلان مسیر باشی. و این رسالت زندگی من بود. یه روزی پیش خودم فکر میکردم خدایا چرا من از 5 دبستان به عنوان یک مجری انتخاب شدم، به عنوان یک گوینده انتخاب شدم. بعدها به عنوان مجری بودم. چرا مثلا 15 سال کار ادیت فیلم مثلا میکردم؟ این به چه درد من میخورد؟ به درد کجای زندگی من میخورد؟ یا یک سری کارهای دیگه. بعد فهمیدم همه این کارها رو کائنات و جهان هستی به شکلهای مختلف کرد که من الان اینجا باشم که هر چیزی که میدونم به شما برای زندگیتون کمکتون میکنه باهاتون به اشتراک بذارم. اما من عزیزانی که حالا یک سری ویدیوها میان به اشتراک میذارن، همه عزیزان، همه محترمن، هر کس تجربه خودشو داره. ولی یک چیزی رو که متوجه شدید، ما در مسیر نور و عشقیم. یعنی مثلا من نمیام با صراحت بگم که آره فلانی اگر فلان رفتار باد کرد نمیدونم اینجور اونجور یا خیلی چیزهای دیگه بخوام فقط از بعد منفی همه چیز رو براتون بکشم بیرون. نه، نور و عشق رو بهت نشون میدم، تاریکی رو هم بهت نشون میدم، هر دو رو بهت نشون میدم، مسیر رو هم بهت نشون میدم و انتخاب رو با خودت میذارم. و این رسالت منه که هر ویدئویی که به اشتراک میذارم توش نور و عشق باشه و حضور داشته باشه. اینا رو بهتون گفتم عزیزای دلم، چه در رابطه با تجربه خودم اگه نظری دارید دوست دارید میتونید بنویسید و چه در رابطه با تجربه همون آقای عزیزی که بهتون گفتم باز میتونید حالا اگر نظری دارید با احترام نظرهاتون رو بنویسید. اگرم خب حالا میگم من چیزی که من بهشون گفتم، خب گفتم من به عنوان یک زن، چون خودم این تجربه رو داشتم، زمانی که کسی رو دوست داری و عاشقشی اجازه نمیدی هیچ چیزی عشق تو ازت بگیره، صبر میکنی. و خب من بعد از اون مسئله ما عقد کردیم، به هر حال رسمی شد اون
نامزدی ما اومدن صحبت کردن، محرمیتی که خوندیم و حالا خیلی شرایطایی که برامون پیش اومده. حالا مثلا رسما دیگه با خانوادهش کاملا در ارتباط بودم و با هم بودیم تو همون تایم عقد که بعدش هم باز دیگه جدایی برامون پیش اومد که دیگه اون جدایی چیزی بود که الان از بعد مسئله معنوی، بیداری معنوی که بهش نگاه میکنم، این جدایی اصلا برای بیداری معنوی من بود. یه تایمی بیدار بودم، همون تایمی که میگم میدیدم خیلی چیزها رو و حتی همسر منم متوجه میشد، میفهمید، اصلا کامل آگاه بود. و اما از اون شرایط اومدم پایین، یه لحظه خودم فراموش کردم، همه چیزو فراموش کردم و باز دیگه مسیر باز شد که بیافتم توی این مسیر. عزیزایی که در مسیر جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو هستن که خب از طریق همین افتادن توی مسیر بیداری معنوی و آگاهی، خودشون میدونن و طبق نشونهایی که میگیرن میفهمن که جزء مسیرشون هست تمام این اتفاقات. و حالا کسایی که توی روابط با همدم روحیشون هستن، عزیزای دلم، اینا رو براتون تعریف کردم و بهتون گفتم که یک چیز رو به شما بگم. من دیدم مردی که مهربانوش ترکش کرد، اما بعد از گذشت 9 سال هنوز اون احساس عشق رو به طرف مقابلش داشت و ناراحت بود از اتفاقی که براش افتاده بود. حتی اون نگاه زیباش رو به رابطش دیدم که طرف مقابلش هم مقصر نمیدونست و میدونست که به هر حال خانواده خودش هم حالا اون اتفاقی که افتاده بود خب میدونست که ایشون هم مثلا حالا اینا مقصر هستن و حالا خیلی چیزای دیگه که ما اصلا از حقیقت پشت پرده خبر نداریم، به خاطر همین نمیتونیم قضاوت کنیم. و از طرفی اتفاقی که برای من افتاد، اینو میدونم و مطمئنم زمانی که مردی شما رو بخواد هر کاری میکنه که شما رو داشته باشه. بحث رابطه من بحث تقریبا 9 سال پیشه. اون موقع میدونید شاید مثل الان نبود. الان که همه خیلی راحت و آزادن. الان که دیگه دختر و پسر با هم تو خیابون راه میرن، ارتباط دوستی دارن، اصلا دیگه یک چیزیه که مثلا عادی شده تقریبا. و اون موقعی که مثلا به قول یه نفر با یکی میخواست یه جایی بره، با یه آقای یه جایی میخواست بره، حتی ممکن بود جلوشو بخوام بگیرن خانم کیه، ازش بخوام سوال کنن رابطه‌تون چیه. اما الان شرایط فرق داره. پس آگاهانه به همه چیز نگاه کنی. اگر کسی بهت میگه به خاطر خانوادم، اگر تو رو بخواد، تو رو دوست داشته باشه، تلاش میکنه که تو رو حفظ کنه. اما اگر نخواد، خانواده رو میکنه بهونه، بچه رو میکنه بهونه، هر چیزی رو میکنه بهونه. یا حتی یه جا اگر تو 1 بار 2 بار 3 بار قُر بزنی، یا اگر مریض بشی یا حالت بد بشه، زمانی که اون آدم میخواد بره همه اینا رو میکنه بهونه. عزیزای دلم، عشق حرمت داره، عشق مقدسه. نگیم عشق کو، عشق کجا بود. نه، ما زمانی که به خودمون بها بدیم، با عشق با خودمون رفتار کنیم، دیگران همون عشقی رو که باید به ما میدن. پس وقتی که یکی هم بخواد به هر بهونه‌ای از ما فاصله بگیره، از ما جدا بشه، اون آدم میخواد بره. چه کار میکنی؟ انرژی تو پس میگیری و این عشق رو به خودت میدی. یه مدت درد میکشی اما ارزش داره. من اینا رو با بند وجودم تجربه کردم و نمیخوام از بحث خارج شم. حتما توی ویدئوی درباره من که اصلا دیگه مسائل مربوط به جذب جدایی و خیلی چیزهای دیگه هست، حتما باهاتون به اشتراک میذارم، یا مثلا یه ویدئو هم در رابطه با نشانه‌های شعله‌های دوقلو و چیزای اینجوری آماده میکنم باهاتون به اشتراک میذارم. فقط یه چیز بهتون میگم، قدر خودتون رو بدونید. شما اومدید که این زندگی رو کامل کنید و برید. شما اومدید برای تکامل، برای رسیدن به عروج. فرقی نداره طرفت شعلت باشه، همدم روحیت باشه، همسرت بوده باشه، هر کسی که باشه. یک چیز رو باید بدونی، تو رسالتی توی این زندگی به دوش داری و رسالتت رو باید پیدا کنی.
و اولین کاری که باید انجام بدی اینه که عشق به خودت بورزی، چون تو جزئی از خدایی، چون تو لایق زندگی خوب هستی. اینو فراموش نکنید. عزیزای دلم، اگر درخواستی ویدئویی دارید برام بنویسید. اگر در رابطه با موضوعهای اینجوری باز میخواستید ویدئو آماده بشه حتما برام بنویسید و براتون از صمیم قلبم آرزوی بهترین ها رو دارم. در نهایت با عشق بهتون میگم که یادتون نره خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.